ای پرنده مهاجر، سفرت سلامت اما به کجا میری عزیزم؟ قفس تموم دنیا. روی شاخه های دوری چه خوشی داره صبوری، وقتی خورشیدی نباشه تا همیشه سوت و کوری. میگذره روزای عمرت توی جاده های خلوت، تا بخوای برگردی خونه گم میشی تو باغ غربت. واسه ما فرقی نداره هر جا باشیم شب نشین،